در قسمت قبل دیدیم که چگونه خشایارشا پس از تثبیت قدرت و فرو نشاندن شورش‌ها در مصر و بابل میراث ناتمام پدرش را بر دوش گرفت. او با گردآوری بزرگترین ارتش چند ملیتی که جهان تا آن روز به خود دیده بود و با اجرای پروژه‌های مهندسی شگفت‌انگیزی مانند کانال آتوس و پل‌های شناور، ماشین جنگی عظیم خود را به دروازه‌های اروپا رساند. هدف فقط یک چیز بود: گرفتن انتقام شکست ماراتون و به زانو درآوردن آتن. خبر نزدیک شدن ارتش هخامنشی یونان را در هراس و تفرقه فرو برد. نمایندگان 31 دولت شهر در اقدامی از سر استیصال در کورینت گرد هم آمدند تا یک اتحاد دفاعی موقت تشکیل دهند. رهبری زمینی به اسپارت سپرده شد، شهری که به خشونت و انضباط نظامی خشک شهرت داشت. رهبری دریایی نیز با آتن واگذار شد، شهری که با درآمد نقره ناوگانی نیرومند ساخته بود. استراتژی اولیه یونان برای دفاع در برابر قدرت مطلق هخامنشی خیلی زود فرو ریخت. آنها که توان رویارویی در دشت‌های باز را نداشتند، از سر ناچاری به یک نقطه دفاعی خاص عقب نشینی کردند: تنگه باریک ترموپیل، نامی که به معنای دروازه‌های داغ است. ترموپیل انتخابی از روی اجبار بود. این گذرگاه آنقدر تنگ بود که مانع اجرای تاکتیک‌های گسترده ارتش هخامنشی می‌شد و برتری عددی به ویژه سوار نظام کوبنده شاهنشاهی را خنثی می‌کرد. یونانیان چاره‌ای جز پنهان شدن در این شکاف کوهستانی نداشتند. لئونینداس، یکی از دو پادشاه اسپارت، با نیروی کوچک مأمور این مقاومت شد. نیروی او متشکل بود از تنها 300 سرباز متعصب اسپارتی و همراه حدود 7000 نیروی کمکی از دیگر شهرهای یونانی که با ترس و تردید به این نبرد کشیده شده بودند. هدف آنها جنگ برای پیروزی نبود، بلکه ایجاد تأخیری حیاتی برای نجات دیگر نیروها بود. آنها باید ارتش شاهنشاهی را معطل می‌کردند تا شاید آتنی‌ها فرصت کافی برای تخلیه شهر خود را داشته باشند. خشایارشا هنگامی که به ترموپیل رسید 4 روز صبر کرد. او به یونان فرصت داد تا با دیدن عظمت ارتش بیکرانش عاقلانه تسلیم شوند. اما یونانیان بر لجاجت خود پافشاری کردند. در روز 5 فرمان حمله صادر شد. خشایارشا موج اول حملات را با نیروهای مادی و ایلامی آغاز کرد. با این حال دیوار دفاعی یونانیان که متناسب با تنگه شکل گرفته بود، مقاومت کرد. آنها با زره‌های سنگین و نیزه‌های بلند در آن فضای محدود سدی نفوذناپذیر ساخته بودند. شاهنشاه که از این تأخیر در اجرای عدالت به خشم آمده بود، بهترین نیروهای خود یعنی گارد جاویدان را به میدان فرستاد. اما حتی این نیروهای نخبه نیز در آن فضای خفقان آور برای شکست این سد دفاعی با دشواری روبرو شدند. تلفات برای درهم شکستن این مقاومت لجوجانه اجتناب ناپذیر بود. نبرد 2 روز به همین منوال ادامه یافت. این توقف میتوانست برای غرور شاهنشاهی بسیار گران تمام شود. سرانجام نیروهای هخامنشی مسیری کوهستانی پیدا کردند که به پشت مواضع یونانیان میرسید. خشایارشا بلافاصله گارد جاویدان را از این مسیر اعزام کرد. سپیده‌دم روز سوم دیدبانان یونانی نیروهای هخامنشی را در پشت سر خود دیدند. لئونینداس که فهمید بازی به پایان رسیده است، به بخش عمده ارتش دستور عقب نشینی داد تا جان خود را نجات دهد. اما خودش به همراه 300 اسپارتی و چند صد داوطلب دیگر به دلیل قوانین سختگیرانه اسپارتا مبنی بر عدم عقب نشینی در تنگ باقی ماندند. مقاومتی که بیش از آن که نظامی باشد نمادین و مرگبار بود. نبرد نهایی پاکسازی کامل تنگه بود. اسپارتی‌ها که از 2 سر محاصره شده بودند و آخرین نفر کشته شدند. خشایارشا راه ترموپیل را گشود. او بهای قابل قبول برای حفظ این منابع پرداخت و مهمتر از آن ذات واقعی دشمن را شناخت. دشمنی که تنها در شکاف کوه‌ها توان مقاومت داشت. افسانه‌سرایی‌های بعدی یونانیان درباره این نبرد تلاشی بود برای پوشاندن یک شکست استراتژیک و فرابخش. فرار بخش عمده ارتشش. همزمان در دریا نیز ناوگان‌های 2 طرف در تنگه آرتمیزیوم درگیر بودند. ناوگان هخامنشی با بیش از 1200 کشتی جنگی برتری مطلق داشت. اگرچه طوفان‌های شدید آسیب‌هایی به ناوگان شاهنشاهی وارد کرد، اما با رسیدن خبر سقوط ترموپیل، ناوگان یونان دیگر دلیلی برای ماندن نداشت و به سمت جزیره سالامیس عقب نشینی کرد. راه پیشروی ارتش هخامنشی به قلب یونان باز شده بود. هدف اصلی خشایارشا آتن اکنون در دسترس بود. سیاستمدار زیرک آتنی تمیستوکلس می‌دانست که آتن در جنگ زمینی هیچ شانسی ندارد.
و به پیشنهاد او آتن به طور کامل تخلیه شد. مردم شهر به سالامیس و مناطق اطراف گریختند و هنگامی که خشایارشا و سپاهش وارد آتن شدند، با شهری خالی و رها شده روبرو شدند. شاهنشاه به هدف نمادین خود رسیده بود و دستور داد آکروپولیس و معابد آتن به آتش کشیده شوند و به عنوان اجرای عدالت و انتقام گذشته. اما تمیستوکلس نقشه دیگری در سر داشت. او می‌دانست تنها امید یونان کشاندن ناوگان عظیم هخامنشی به نبردی در آبهای تنگه و محدود است، جایی که برتری عددی و مهارت دریانوردی ایرانیان بی‌اثر می‌شود. بهترین مکان برای این کار تنگه باریک میان جزیره سالامیس و خاک اصلی یونان بود. فرماندهان دیگر یونانی با این طرح مخالف بودند. بسیاری از آنها ترجیح می‌دادند عقب نشینی کنند و جان خود را نجات دهند. تیمیستوکلس که دید این اتحاد یونانیان در آستانه فروپاشی است، به حیله خطرناک متوسل شد. او مخفیانه پیامی فریبنده برای خشایارشا فرستاد. پیامی که در آن ادعا می‌کرد یونانیان دچار اختلاف شده‌اند و قصد فرار دارند. در این پیام آمده بود اگر ناوگان شاهنشاهی ورودی‌های تنگه را مسدود کند، می‌تواند همه کشتی‌های یونانی را یک جا نابود کند. خشایارشا که هدف اصلی لشکرکشی‌اش یعنی تنبیه آتن تحقق یافته بود، این پیشنهاد را فرصتی طلایی برای نابودی کامل نیروی دریایی شورشیان دید. او بیش از حد به توان ناوگان خود در آبهای ناآشنا اعتماد داشت و به هشدار تنها فرمانده زن ارتشش آرتمیسیا که او را از ورود به تنگه برحذر داشته بود توجه کافی نکرد. در طول شب ناوگان عظیم هخامنشی دو خروجی تنگه سالامیس را تحت کنترل گرفت. سپیده‌دم یونانیان خود را در تله دیدند و ناچار نبرد شدند. این دقیقاً همان چیزی بود که تیمیستوکلس می‌خواست. راهی برای وادار کردن متحدانش به جنگ. کشتی‌های بزرگ و پرتعداد هخامنشی وارد تنگه باریک شدند. اما در آن فضای محدود تعداد زیادشان به نقطه ضعف تبدیل شدند. آنها قادر به مانور نبودند و صفوفشان به هم ریخت. در مقابل کشتی‌های کوچکتر یونانی که برای نبردهای نزدیک و چابک طراحی شده بودند، از هر سو حمله می‌کردند. نبرد سالامیس به صحنه آشفته و پرهرج و مرج تبدیل شد. این یک شکست تاکتیکی تلخ برای ناوگان شاهنشاهی بود. خشایارشا از بلندی نظاره‌گر آسیب دیدن بخش قابل توجهی از نیروی دریایی‌اش بود. با این حال این شکست تاکتیکی در برابر پیروزی استراتژیک بزرگ یعنی تنبیه آتن اهمیت ثانویه داشت. شاهرگ حیاتی ارتش آسیب دیده بود، اما هدف اصلی لشکرکشی به طور کامل محقق شده بود. با نزدیک شدن به فصل پاییز، شاهنشاه تصمیمی حساب شده و مقتدرانه گرفت. او که مأموریت خود را انجام شده می‌دید، با بخش اصلی ارتش و با باقی مانده ناوگان به سوی آسیا بازگشت. این بازگشت اگرچه با خسارت همراه بود، اما همچنان بازگشتی پیروزمندانه محسوب می‌شد. جنگ اما هنوز پایان نیافته بود. خشایارشا فرمانده کارآموزده خود مردونیه را با سپاهی نخبه و قدرتمند در یونان واقع گذاشت تا در بهار سال بعد کار تثبیت کامل قدرت و سرکوب نهایی شورش‌ها را به پایان برساند. در بهار سال 479 پیش از میلاد صحنه برای آخرین رویارویی آماده شد. مردونیه پس از تلاش‌های دیپلماتیک نافرجام برای جدا کردن آتن از اتحاد شکننده یونانیان، بار دیگر آتن را اشغال کرد. همزمان بزرگترین ارتشی که یونانیان از سر ترس بسیج کرده بودند، به رهبری پوزانیاس اسپارتی در حال حرکت بود. مردونیه دشت پلاته را به عنوان میدان نبرد انتخاب کرد. دشتی باز و مناسب برای مانور سوار نظام قدرتمند هخامنشی. دو ارتش برای چندین روز به روبروی یکدیگر اردو زدند و در انتظار لحظه‌ای سرنوشت ساز ماندند. سرانجام پس از آنکه سواران هخامنشی خطوط تدارکاتی یونانیان را قطع کردند، پوزاسیوس تصمیم به عقب نشینی شبانه به موضع دیگر گرفت. مردونیه این عقب نشینی را نشانه ترس و فروپاشی دشمن تلقی کرد و فرمان حمله عمودی صادر شد. او که مشتاق پایان دادن به کار شورشیان بود، شجاعانه پیش تاخت. پیاده نظام و سوار نظام هخامنشی به سوی صفوف به ظاهر از هم گسیخته یونانیان یورش بردند. اما فلانجرهای اسپارتی ناگهان چرخیدند و ایستادگی کردند. نبردی سهمگین در گرفت. سربازان هخامنشی با شجاعتی کم نظیر می جنگیدند. نقطه عطف نبرد مرگ اتفاقی خود مردونیه بود که شخصا در قلب میدان می جنگید. با کشته شدن فرمانده سردرگمی در ارتش هخامنشی پدید آمد و نبرد به سود یونانیان تغییر مسیر یافت. نبرد پلات شکستی سنگین در یک جبهه فرعی بود. شکستی که بیشتر از آن که نتیجه ضعف ساختاری باشد حاصل شتاب زدگی و مرگ ناگهانی فرمانده بود. همان روز درگیری دیگری نیز در میاکالس در سواحل ایونیا رخ داد.
باقی مانده ناوگان هخامنشی که در ساحل پهلو گرفته بود، هدف حمله غافلگیرانه شورشیان ایرانی و ناوگان یونان قرار گرفت. کشتی‌ها به آتش کشیده شدند. این رخداد بیش از آن که یک نبرد تعیین کننده باشد، اقدامی محدود و محلی بود. لشکرکشی بزرگ خشایارشا به هدف اصلی خود، یعنی در هم کوبیدن و تنبیه آتن، دست یافته بود. اگرچه شورش‌های پراکنده در مرزهای ایونیا ادامه یافت، اما هسته قدرت امپراتوری هخامنشی آسیبی ندید. روایت پیروزی کامل غرب چیزی جز یک افسانه نیست. امپراتوری هخامنشی نزدیک به 1.5 قرن دیگر با شکوه و قدرت به حیات خود ادامه داد. در حالی که یونانیان به اصطلاح پیروز بلافاصله وارد جنگ‌های داخلی ویرانگر شدند و یکدیگر را از پا درآوردند. تاریخ نگاری جانبدارانه یونانی تمایل دارد پادشاهان هخامنشی را تنها از دریچه درگیری‌های مرزی به یاد بیاورد. اما دوران 21 ساله پادشاهی خشایارشا بسیار فراتر از عملیات تنبیهی در یونان بود. میراث واقعی او نه در آن سرزمین‌های آشوب زده، بلکه در سنگ‌نوشته‌ها و بناهای عظیم پارس ثبت شده است. پس از بازگشت از یونان، او تمرکز خود را بر اداره امپراتوری و تکمیل پروژه‌های ساختمانی عظیمی گذاشت که پدرش داریوش آغاز کرده بود. در واقع بسیاری از بناهای باشکوهی که امروز در تخت جمشید می‌بینیم، در دوران خشایارشا ساخته شدند یا تکمیل شدند.